درود بر شما خوبان. مصطفی هستم با خوانش و توضیح حکایت سوم از باب اول گلستان سعدی در خدمت شما عزیزان خواهم بود. حکایت سوم سعدی در بیان این مطلب است که قطعاً ظاهر انسان‌ها ملاک ارزشمندی و بزرگی آنها نیست و نمیتوان کسی را از روی ظاهرش قضاوت کرد. بنابراین قضاوت کردن در مورد هر کس و یا هر چیزی دانش مخصوص به خود را می‌طلبد و به هیچ عنوان اشخاص ناآگاه نباید و نمی‌توانند که در مقام قضاوت کردن دیگران قرار بگیرند. مولانا می‌فرماید گر نداری دانش ترکیب رنگ، بین گلها زشت یا زیبا مکن. خوب دیدن شرط انسان بودن است، عیب را در این و آن پیدا مکن. بنابراین از نگاه بزرگی چون سعدی نباید به انسانی که چهره و ظاهری چشمگیر ندارد به دیده حقارت نگریست، چه بسا که او دانشمندی فرزانه و حکیم باشد. در واقع ارزش انسانها به علم، هنر و ویژگی‌های انسانی او وابسته است و نه به چهره و ظاهر آراسته او. تن آدمی شریف است به جان آدمیت، نه همین لباس زیباست نشان آدمیت. اگر آدمی به چشم است و دهان و گوش و بینی، چه میان نقش دیوار و میان آدمیت. اکنون اصل حکایت رو با هم بشنویم. ملک زاده ای را شنیدم که کوتاه بود و حقیر و دیگر برادران بلند و خوب رو. باری پدر به کراهت و استحقار در او نظر می کرد. پسر به فراست و استفسار به جای آورد و گفت ای پدر، کوتاه خردمند به که نادان بلند. نه هرچه به قامت مهتر به قیمت بهتر. الشاة نظیفتون و الفیل جیفتون. اقل جبال الارض طور و انه لأعظم عند الله قدرا و منزلا. آن شنیدی که لاغری دانا، گفت باری به ابلهی فربه. اسب تازی وگر ضعیف بود، همچنان از طویله خر به. پدر بخندید و ارکان دولت پسندیدند و برادران به جان برنجیدند. تا مرد سخن نگفته باشد، عیب و هنرش نهفته باشد. هر بیشه گمان مبر که خالی است، باشد که پلنگ خفته باشد. شنیدم که ملک را در آن قرب دشمنی صعب روی نمود. چون لشکر از هر دو طرف روی در هم آوردند، اول کسی که به میدان در آمد این پسر بود. گفت آن نه من باشم که روز جنگ بینی پشت من، آن منم گر در میان خاک و خون بینی سری. کان که جنگ آرد به خون خیش بازی می کند روز میدان، وان که بگریزد به خون لشکری. این بگفت و بر سپاه دشمن زد و تن چند مردان کاری بینداخت. چون پیش پدر آمد زمین خدمت ببوسید و گفت ای که شخص منت حقیر نموده، تا درشتی هنر نپنداری. اسب لاغر میان به کار آید روز میدان، نه گاو پرواری. آوردند که سپاه دشمن بسیار بود و اینان اندک. جماعتی آهنگ گریز کردند. پسر نعره زد و گفت ای مردان، بپوشید یا جامه زنان بپوشید. سواران را به گفتن او تهور زیادت گشت و به یک بار حمله آوردند. شنیدم که هم در آن روز بر دشمن ظفر یافتند. ملک سر و چشمش ببوسید و در کنار گرفت و هر روز نظر بیش کرد تا ولیعهد خویش کرد. برادران حسد بردند و زهر در طعامش کردند. خواهر از غرفه بدید، دریچه بر هم زد. پسر دریافت و دست از طعام کشید و گفت محال است که هنرمندان بمیرند و
بی هنران جای ایشان بگیرند. کس نیاید به زیر سایه بوم، ور همای از جهان شود معدوم. پدر را از این حال آگهی دادند، برادرانش را بخواند و گوشمالی به واجب بداد. پس هر یکی را از اطراف بلاد حصه معین کرد تا فتنه بنشست و نزاع برخاست، که 10 درویش در گلیمی بخسبند و 2 پادشاه در اقلیمی نگنجد. نیم نانی گر خورد مرد خدا، بذل درویشان کند نیمی دگر. ملک اقلیمی بگیرد پادشاه، همچنان در بند اقلیمی دگر. ملک زاده ای را شنیدم که کوتاه بود و حقیر و دیگر برادران بلند و خوب روی. حکایت اینطور آغاز میشه که پادشاهی چند پسر داشت که همگی زیبارو و قد بلند بودند، به جز یکیشون که کوتاه قد، بد قیافه و لاغر اندام بود. باری پدر به کراهت و استحقار در او نظر میکرد. باری به معنای خلاصه این که پادشاه نظر چندان مساعد روی این پسر نداشت و با نفرت و با چشم حقارت بهش نگاه میکرد. پسر به فراست و استبصار به جای آورد و گفت. پسر به واسطه تیزفهمی و بینادلی که داشت متوجه شکل نگاه تحقیرآمیز پدر نسبت به خودش شد و برای اینکه خودش اثبات بکنه شروع میکنه به شیرین زبونی و مطالبی رو عنوان میکنه. گفت ای پدر، کوتاه خردمند به که نادان بلند. نه هرچه به قامت مهتر به قیمت بهتر، الشاة نظیفة و الفیل جیفة. میگه که ای پدر، انسان کوتاه قد اما خردمند به مراتب بهتر از یک انسان بلند قد اما نادان است و در واقع بلندی قامت نشانه فضیلت و ارزش نیست. و برای این یک مثال هم میاره و میگه که شما گوسفند و فیل رو ببین. گوسفند با این که جثه کوچکتر از فیل داره اما حلال گوشت و پاکیزه است، برخلاف فیل که وقتی کشته میشه تبدیل به یک لاشه بدبو و مردار ناپاک میشه. اقل جبال الارض طور و انه لأعظم عند الله قدرا و منزلا. ادامه میده و میگه کوه طور رو ببینید. کوه طور همون کوه سینا، کوهی بود که موسی علیه السلام برای مناجات با خداوند به اونجا میرفت و در همین کوه بود که خداوند بر موسی تجلی کرد و با اون صحبت کرد. بنابراین این کوه بین مسلمانان و حالا بین ادیان ابراهیمی مثل یهودیت دارای تقدس و ارزش خاصی است. اقل جبال الارض طور و انه لأعظم عند الله قدرا و منزلا. کوه طور رو ببینید، با اینکه یک کوه کوچکی هست اما به لحاظ پایگاه و مرتبه در نزد خداوند نسبت به کوههای دیگر ارزش بیشتری داره. آن شنیدی که لاغری دانا، گفت باری به ابلهی فربه. اسب تازی وگر ضعیف بود، همچنان از طویله خر به. میگه پدر اون داستان شنیدی که روزی یک شخص دانا اما لاغرندام رو کرد به یک شخص نادان و فربه و چاق و بهش گفت اسب تازی، همون اسب عربی و اسب تازنده، اگر ضعیف و بیمار باشه اما ارزشش از یک طویل خر بیشتر و بهتر است. ممکنه اینجا این سوال پیش بیاد که چطور ممکنه یک اسب ارزشش بیشتر از یک طویل خر باشه؟ خب اینجا قطعا منظور شیخ حجر سعدی ارزش مادی اسب در برابر خر نیست، بلکه ارزش ذاتی اونه. این در واقع میگه یک اسب ارزش ذاتیش بیشتر از یک حمار و یا یک خر هست. پدر بخندید و ارکان دولت پسندیدن و برادران به جان برنجیدن. پادشاه خوشحال شد، خندید و دولتمردان و ارکان و بزرگان دولت این سخنان ملکزاده را پسندیدن، اما از اون طرف همه برادرانش رنجیده خاطر و ناراحت شدند. تا مرد سخن نگفته باشد، عیب و هنرش نهفته باشد. هر بیشه گمان مبر که خالی است، باشد که پلنگ خفته باشد. میگه تا زمانی که انسان صحبت نکنه و شروع به حرف زدن نکنه، اگر عیب و یا هنری هم داشته باشه مخفی خواهد ماند. سعدی در جای دیگر میفرماید
زبان در دهان خردمند چیست؟ کلید در گنج صاحب هنر. چو در بسته باشد چو داند کسی، که جوهر فروش است یا پیله ور. جوهر به معنای گوهر، جوهر فروش همون منظور جواهر فروش و یا گوهر فروش است. پیله ور به معنای خرده فروش. باز نزدیک به همین مضمون رو مولانا داره که می‌فرماید آدمی مخفی است در زیر زبان، این زبان پرده است بر درگاه جان. چون که بادی پرده را در هم کشید، سر صحن خانه شد بر ما پدید. کاندر آن خانه گهر یا گندم است، گنج زر یا جمله مار و کژدم است. یا در او گنج است و ماری برکران، زان که نبود گنج زر بی پاسبان. شنیدم که ملک را در آن قرب دشمنی صعب روی نمود. اتفاقا در همون ایام بود که سپاهی سخت از دشمن برای جنگ با سپاه شاه پدیدار شد. روی نمود به معنای پدیدار شدن، فرا رسیدن. چون لشکر از هر دو طرف روی در هم آوردند، اول کسی که به میدان درآمد این پسر بود. زمانی که هر دو لشکر در مقابل همدیگر ایستادند، اول کسی که به میدان رفت و شروع به جنگیدن کرد همین پسر کوتاه قد بود. گفت آن نه من باشم که روز جنگ بینی پشت من، آن منم گر در میان خاک و خون بینی سری. پسر صحبت میکنه که من کسی نیستم که در روز جنگ پشت به دشمن بکنم و از میدان فرار بکنم. اتفاقا میمانم و میجنگم، یا کشته خواهم شد و یا پیروز خواهم شد. کان که جنگ آرد به خون خیش بازی میکند روز میدان، وان که بگریزد به خون لشکری. چرا که کسی که میجنگه و شروع به جنگیدن میکنه جان خودش رو در معرض خطر میندازه، جان خودش رو در معرض هلاکت میندازه. اما اون کسی که فرار میکنه و پشت به دشمن میکنه یک سپاه رو به خطر میندازه. این بگفت و بر سپاه دشمن زد و تنی چند مردان کاری بینداخت. بعد از اینکه صحبت‌ها رو کرد، شجاعانه به قلب دشمن حمله کرد و تعدادی از مردان جنگجوی سپاه دشمن رو هلاک کرد. چون پیش پدر آمد زمین خدمت ببوسید و گفت ای که شخص منت حقیر نمود، تا درشتی هنر نپنداری. اسب لاغر میان به کار آید روز میدان، نه گاو پرواری. پسر پیش پدر میاد، تعظیم میکنه و خیلی محترمانه به پدرش میگه که ای کسی که شخص کوتاه قدی چون من در نظرت خوار و حقیر بود، مواظب باش، آگاه باش که درشت بودن و یا هیکل بزرگ داشتن رو هنر و فضیلت ندونی. اسب لاغر میان به کار آید روز میدان، نه گاو پرواری. چرا که در روز میدان و یا در روز جنگ قطعا یک اسب لاغر اندام به کار میخوره، نه گاو طویله‌ای. گاو پرواری به معنای گاو طویله‌ای، کسی گاوی که در طویله خورده و خوابیده و چاق شده. آوردند که سپاه دشمن بسیار بود و اینان اندک، جماعتی آهنگ گریز کردند. پسر نعره زد و گفت ای مردان بکوشید یا جامه زنان بپوشید. روایت میکنن که در هنگام جنگ سپاه دشمن خیلی بیشتر از اینها بود، از سپاه پادشاه. بنابراین تعدادی از سواران از ترسشون پا به فرار گذاشتن و قصد فرار کردن داشتن. پسر نعره زد و فریاد زد که ای مردان بمانید و بجنگید و یا اینکه برید در خانه و جامه و لباس زنانه برتن کنید و ادعای مردانگی رو کنار بگذارید. ثنای غزنوی میگه یا برو همچون زنان رنگی و بوی پیشگیر، یا درآ یا همچون مردان گوی در میدان فکن. سواران را به گفتن او تهور زیادت گشت و به یک بار حمله آوردند. همین نعره از دل برخاسته پسر باعث بیباکی و شجاعت بیش از اندازه سواران شد و آنها نیز یک باره بر دشمن حمله بردند و باعث شکست دشمن شدند. شنیدم که هم در آن روز بر دشمن ظفر یافتند. بالاخره پسر در جنگ پیروز شد. ملک سر و چشمش ببوسید و در کنار گرفت. پادشاه با شنیدن خبر خوشحالی پسر رو بغل کرد، سر و چشمش رو بوسه زد
و هر روز نظر بیش کرد تا ولیعهد خویش کرد و اینقدر توجه و مهربانی باهاش کرد تا اینکه اون رو به جانشینی خودش انتخاب کرد. برادران حسد بردن و زهر در طعامش کردن. خب برادران بعد از اینکه دیدن پادشاه پسر رو به ولیعهدی و جانشینی خودش انتخاب کرده، خب دیگه حسادت کردن و سعی کردن با ریختن سم و یا همون زهر در غذاشون رو از بین ببرن. خواهر از غرفه بدید، دریچه برهم زد. اتفاقا خواهرش از غرفه، یعنی غرفه به معنای بالاخانه هست، از اتاق بالا متوجه شد که برادرانش دارن چی کار میکنن. برای اینکه به برادر کوچکتر یه علامتی چیزی بده، دریچه اتاق رو محکم به هم میزنه. پسر دریافت و دست از طعام کشید و گفت. پسر با توجه به تیزفهمی و فراستی که داشت متوجه شد، بنابراین دست از غذا خوردن کشید و گفت محال است که هنرمندان بمیرند و بی‌هنران جای ایشان را بگیرند. یعنی حتی اگر هنرمندی هم در جهان باقی نمانه و همه هنرمندان از بین بروند، باز هم بی‌هنران ارزشمند نمی‌گردند. کس نیاید به زیر سایه بوم، بر همای از جهان شود معدوم. بوم به معنای جغد، اما در اینجا استعاره از انسان بی‌هنر هست. همای پرنده خوشبختی که باز اینجا استعاره از انسان هنرمند هست. میگه اگر که انسان‌های هنرمند همگی بمیرن، محال است که برن و زیر سایه یک انسان بی‌هنر قرار بگیرن. پدر را از این حال آگهی دادند. پدر متوجه ماجرا شد. برادرانش را بخواند و گوشمالی به واجب داد. بنابراین پسرانش را فرا خواند و تنبیهشون کرد. پس هر یکی را از اطراف بلاد حصه معین کرد. حصه به معنای بهره. اطراف بلاد یعنی شهرهای مرزی. بنابراین هر یکیشون رو والی یکی از این شهرهای مرزی کرد تا فتنه بنشست و نزاع برخاست، تا اینکه بالاخره فتنه تمام شد و نزاع و درگیری به پایان رسید. که 10 درویش در گلیمی بخسبند و 2 پادشاه در اقلیمی نگنجند. چنانچه که گفتن که 10 تا درویش میتونن روی گلیم به سر ببرن با همدیگه و در کنار هم زندگی بکنن، اما 2 تا پادشاه به هیچ عنوان نمیتونن در یک کشور وسیع به عنوان پادشاه بمانند و پادشاهی کنند. نیمنانی گر خورد مرد خدا، بذل درویشان کند نیمی دگر. در نهایت جناب سعدی حکایت رو اینطور تمام میکنن که اگر یک شخص پارسا نصف نانی رو برای خوردن به دست بیاره، تکه‌ای از همون نصف نون رو به درویش میبخشه. ملک اقلیمی بگیرد پادشاه، همچنان در بند اقلیمی دگر. اقلیم به معنای بخش. مردمان در قدیم کره زمین رو به 7 بخش و یا 7 اقلیم تقسیم میکردن. در مقابل ما پادشاه رو داریم که اگر یک بخش و یا یک اقلیم از این 7 اقلیم رو در تصرف و پادشاهی خودش بگیره، همچنان در فکر و اندیشه این هست که بتونه اقلیم دیگر و یا بخش‌های دیگر از کره زمین رو تصرف کنه که این اشتهای سیری ناپذیر پادشاه رو میرسونه. ممنون که تماشا کردین. تا حکایت بعدی، بدرود.